ایران و آمریکا جنگ منطقه اومروژون ایان تولش و قفقازه سه اچای نوع تاثیرون. ایران و آمریکا آرده بحران انجخ دگل اولک آرده جنگ داوینی. ان بحران میون شرق و قفقاز سیاسی، امنیتی، ایان اقتصادی تنلیکونن دایش کرده بزنه. جغون وضعیت ده اساس پارس امکی. اومروژون استقامت به کن طرف شده. جنگ ادامه، مذاکره یا انکی دروز مدت بحران. سفتانه باخش. بوچی ان بحران به ان مرحله رسای. ایران ایان آمریکا آرده پروبلمون چاندا سور گرگینه نتیجه. نو و مسئله و اقتصادی سانکسیا تو به میون شرق ده آمریکا نظامی و منطقه اینه نفوذ. منطقه ده محاربه تجربه اون نشود دوشونه کی محدود و گده داو اون وره و گلای بحرانی مرحله داشته بسته. زمینه باخش. اومروژون ممکن است سناریون. ایمین سناری. رازلغتی و بحران شدت کام کرده. جغون وضعیت ده نظامی تزیقون کام بدن و دو طرف حرکت کردن به گلای گدر رازلغتی طرف. اچای ممکنه نتیجه اون. وینه هجومون ریسک کام کرده. انرژی و جوری ثابت نقدوه. اقتصادی تزیقون کام کرده. توجه دیپلماتیک رو اون اوجبه. اما به اون مرحله رسه با وضعیت در چتین به نظر رسیده. دمینه سناری تو کتمه محاربه جغون وضعیت در نه جنگ تام ارخه ده نه انگله تام محاربه ببه. آن سناری خصیتون هجومون و اچای جوابون محدود بدن. اقتصادی تزیقون رس بدن. منطقه ده غیر ثابت وضعیت تشکیل بده. خلق اقتصادی و اجتماعی جهت ده اگنیه ده. ان مدل بحران چند مانگ گاسپوان و دبکشه. سمینه سناری جنگ انکشاف پیدا کرده. ان تحلوک این وضعیت جو منطقه زمانده اولکاون مداخله ممکنه نتیجه اون. تجارتی رو اون امنیت گین بده. انرژی بهو رست بده. منطقه اولکاون صده تزیقون وی بدن. و میگراسیا توجه دالغه اون رست بده. ایرونی همسویه اولکاون اجمله ده قفقاز اولکاون جغون وضعیت ده مجبور بدن که اشته اقتصادی و امنیتی سیاستون ده اجمال به نظر بستنن. سمینه باخش. تولش و قفقاز ده ایران ایان آمریکا را ده جنگ تأثیرون. امنیتی تأثیر. قفقاز منطقه دنیا ده گلای ان مهمه گئوسیاسی منطقه همسویه. ایران ده هر جوره به ثابتتی مارزون منطقه ده اولکاون علاقون و امنیتی مانورون سا مستقیم اثرش ببه. اقتصادی تأثیر. طولش منطقه اون ده ایران جغرافیا همسویتی و تاریخی علاقون گره منطقه اقتصادی وضعیت که اثر سدن. واجب موضوعون. مارزیت تجارتون، شیون قیمت، نقلیات رو اون، کویکون میگراسیا. هر دروز مدت بحران بزنکی عمومی خلق جیمونسه نگتیف افکتش ببو. یودی که به مکمون کی مارزون کنوه ده جیه خلقون ده همسویه اولکاون وینه مدنی و اجتماعی علاقون هستشونه. چومینه باخش. منطقه زمانده اولکاون رول. مسکو اشتر نفوذ قفقاز ده نقدوه پیداشه. ایران دهن هر جور وضعیت روسیه وضعیت سر تأثیر کرده ده. آنکارا
منطقه ده اقتصادی و امنیت منفعت استشه. به سبب که به ایران وضعیت دقت دویده. البته که بوکوان هم اشته مسلمان شیعون حرکت گره و هم لزگی، تولش و تاتون جریانون سبب به ایران وضعیت مخصوص نظر شسته. نتیجه ده بپه قبول بکمون که ایران و آمریکا جنگ انجخ دگل اولکه جنگ نی. بلکم فارس کورفزی کو تو به قفقاز منطقه ده اصلش ببه. اصد شما عزیز دوستون بنوشتم بمانو که شما نظر چیچه؟ تشکر دادم. تو به اومه هفته خداحافظ.